دنیانوک دی میڈیا سلنا دی رسانه های فضای مجازی انوک ینتان تون دی وهابیت است مسلمانان کنن نسبت ل شیعیان کنن نسبت ل شرکنا بدعتنا کفر بهانه که لا اله الا الله من یری رسول پس دنیای کنه کافر کنر گلنا عضوین قطع مبوس مسلم مبوس زرنا در دی ملاعین کنش شبت زنده زنده جقسنا لا اله الا الله سر کن تنی شیطانونه چی بینو دیون جدا بینچی دی وهابیت مؤمنین کن رفتار نکردار سبب سانست اسلام خشونت پرور این میود پیدین و مذهب چگین سوزر باو دشمنان اسلام غربیون لا اروپایان یود کنی دیون لا دا کنن لقتمش سانست اسلام و مسلمینی که چی باید به ظلم باید بی دیو کنی خصیصه چک کن صفت چک دیو ده وهابیتی نیسر صفت بوده دی تخریب آثار قدیمه دی آثار قدیمان در هر کنتری انوک هر یونیانو آثار قدیمه که دیوت همید یاد هندوستان کوری انوک کوری تاریخ نه کوری فرهنگ نه کوری کلچر مطابق آثار قدیمه که تو یاد سوری عرب چی این من مهد اسلام این من اسلام پرورش هایت پی اسلامی دی منبع پو این من بینگ مایت پی جگه این من دیانو آثار اسلامی آثار قدیمه که تو مید پی نه لا اله الا الله دی وهابیت کنیس واقعا نتی بزرگان کنیس ها دی مطلب کن کتاب یان روز بیس نظرت مؤمنیس مسلمانان کنیس چمی بدالله ها میک کنیس کرغی ها کنیس گیری آوازاری بارگوشین دی آثار کنگان بکنیس نابود بید چی بهانه که شیرگی بدعت بهانه که و حالون که کنی دی لسف مؤمنین کن هم خلاف دینین خلاف سریع از انشاءالله گم نیانتا بیان چه بچه این وقت چه چنا دی استانر سیک پا حرام سیک پا جایز نمین دی بلنگا یانتا دلیل چی کنچین توز ده دی دلیل پیگن یانتا ارتاقس پچه دی وهابیتی دی لس کن دی تخریب بقی بسید 100 سال پہلے دی لس کن هم خلاف دین اسلام هم خلاف قرآن هم خلاف رسول الله هم خلاف احادیث هم خلاف عقل اقلای عالم خلاف بین دی ملعون وهابیتس مثلا عقل ده انتلتوس اقلای عالم خلاف این زمن زلتوس در مؤمنین کن نتی من اسلام یا دس اسلام نظر من اسلام و مسلمین دین من چوز نظر من کیون لا دین لا مذهب این میود پید افراد کنشیتا اگر نام سن برجسته این میود پی شخصیت خدمت بسد کس قومی ملتی دی چلو دی جامعه معاشری خدمت چی بسید در ذریعه انتظار مصداق چی ینتا دی دنده چلو بجلی شوکان پده ارسان ده دعا کنن کس دیو خدمت چی نمین بشر لا مردم اده تاریکی شیطانه ده اندیره و توبی شیطانه نپینگز چونتی کس تسهیل و فیسیلیتی شچوکس دیو عقل اسکوا تجلیل بزرین دمیندو کجاک چیک از که دندیک فنکشن چیک الجونس پا کانفرانسی تانسه ادخ دین جامعه معاشری قوم و ملت خدمت بسه تانگ دی اقلای عالم از دیون گام بچی بچه این کن تجلیل بچه این اعزاز بچه این اگرام بچه این تقریم بچه این دیانی کن قبر چگید نه فرد مسیحیت آن دفن بد یهودیت آن دفن بد ده قبر کن لطیک بسر چوب سه کن سالگرد چله بد کارگل باید به دنیای کنه روز وفات چله بد ده جگه ده قبر بگذون سه کن تجلیل چه بچه این در دی وهابیت است اده خلاف اقلای عالم لزبن دمین دو توز دی آثار کنیز مؤمنین کن دی آثار کنیز نشان تن چه این استن چه این چیستن چه این دی قوم پلا دی ملت پلا دی معاشرین رو گید کن پلا کلچر چی گید پینسوک پرهنگ چی گید پینسوک وا اصالت چی گید پینسوک دی اصالت کن نشان تنگ چه اینده مکن مدینه پر گید پین دی آثار اسلامی که اما مع الاسف متاسفانه دی ملعون وهابیت دی مکن مدینه که مهد اسلامیانوک دی ملاعین کن مسلط سونسه دی آثار قدیمان گنگمه شرک نه بدعت بهانه که گنگ ما چی بس نابود بس تنس لا اله الا دیان که تو جخص بینه سامسی دیرین اتانا
عبرتی دیرین تا جگایت پین سام سنگانه یرس عبرلن چایت پین تاریخ اسلام همیشه مکتوب میرگوز پد مؤمنین کن گنگ ما کتابی از بسیار دکتر گوشمن دی تاریخ کنی عملا اد آثار کنی زرچه این دیو حضرت امیری پیاپوز لا اله الا الله سامسی کرن گوشنشین سونسنا شهر کوفیانوک سامسی چا چودون بروس ده چودون کندرین تعمیر تنسه دیون لا چوسه که تو شخص پین ندیرین دیون سامسی حضرت امیری غتا تذکره بکپا حضرت امیری پیاپوز سانی توب کنیانوک ده چودون کنیانوک کرن دیواز و تبلیغ بکن مشنیت پن لا اله الا الله ارتد الناس بعد رسول الله الا ثلاثة او اربع سم نجبی مت پمالوز ده مشنیت پنا کوریدی رینچان این میت پی گوهربار دوراربار این میت پی دی کلمات کن لگوش بکن مشنیت پنا